سلام، تشکر بسیار زیاد. عصر همتون بخیر. ما بسیار خوش هستم که آمدین به انستیتوت مطالعات استراتژیک افغانستان. خوش آمدین برای محفل از نکوداشت و پاسداشت از کارهای دکتر سیما سمر. نام من مهران است و ما به حیث فیلو در NCDP National Center for Peace and Dialogue کار میکنم. دکتر سیما سمر یکی از کسایی است که در سخت‌ترین شرایط برای آدای حقوق بشر در افغانستان کار کرده. وقتی که من کلام میشدم به حیث رول مدل ما و زندگی ما و هر یک از شما که اینجا هستند و در هر گوشه افغانستان زندگی میکنند به یک گونه مثبت لمس کرده و ما از کارا و خدماتشان همگی ما سود بردیم. از او خاطر من بسیار خوش هستم و بسیار احساس خوشی میکنم این فرصت دارم که ایشان در جمع شما باشم تا اینکه از کارهای دکتر صاحب پاسداری کنیم. برنامه قسمی است که ما در اول بر 10 دقیقه موسیقی صوفیزم داریم. بعد از او دکتر صاحب مرادیان دایرکتر انستیتوت مطالعات استراتژیک برنامه ما را شروع میکنن. باز به تعقیبی از او ما میریم طرف سخنرانان گرامی ما که شاهدی کارکردهای دکتر صاحب هستند تا سخنرانی داشته باشند. حالا من از همه شما دعوت میکنم که 10 دقیقه با موسیقی گوش بدین و امیدوار هستم که از موسیقی لذت ببرید. Hey,
تشکر بسیار زیاد از گروهی موسیقی لقا برای اجرای موسیقی عرفانی بسیار زیباشون. امیدوار هستم همه شما لذت برده باشین و خوش آمدید میگم به مهمانای محترمی که تازه تشریف آوردن. ما حالا میخوایم از دکتر سید مرادیان خواهش کنم تا بیاین خوش آمدگویی داشته باشن و محفل شام ما را آغاز کنن. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و تقریبا شب بخیر به خدمت خانم ها و آقایان از اینکه دعوت انستیتوت مطالعات استراتژیک افغانستان برای اینکه لحظات با دوست مشترک ما جناب سرکار خانم دکتر سیما سمر داشته باشیم سپاسگزار هستم. همه ما امشب جمع شدیم برای بزرگداشت از یک دوست خود. ما چند روز پیش که میخواستم در مورد صحبت‌های خود ببینیم که چی باید گفته شود، توی چند مسئله نگاه کنیم که ما دکتر سیما سمر با چی ویژگی‌های توصیف کنیم و از جمله ویژگی‌هایی که به ذهن ما آمد ویژگی شجاعت است. و که شجاعت دو نوع شجاعت ما داریم. یک شجاعت طبیعی است که در دنیای طبیعت است و هر کس که ظلمن بود یعنی او شجاع است. یک نوع دیگه شجاعت مدنی هست، کسی که یک سلسله ارزش‌های متحد است، یک سلسله ارزش‌های مبارزه می‌کند. ما 2 هفته پیش یک برنامه داشتیم در بزرگداشت از تنوع فرهنگی در افغانستان و دوستان عزیز در اینجا بودن. روز دکتر سید انارکلی آنیا که یک موضوع بحث اقلیت‌ها بود و اگر دکتر سیما سمر ما ببینیم هر جنبه از زندگی سیاسی و دکتر سیما سمر ایشون یک اقلیت هستن، به عنوان یک هزاره، به عنوان یک شیعه، به عنوان یک زن، به عنوان یک کسی با گرایش‌های چپی و خیلی چیزهای دیگه. همه این مسائل در سرزمین مثل افغانستان اقلیت حساب میشن. اما دکتر سیما سمر با وجود تمام اقلیت ستیزی که در این سرزمین وجود دارد کامیابانه مثل یک ققنوسی در برابر تمام چالش‌ها موفقیت آمیز برای امروز به عنوان یک زن شجاع افغان نه تنها در افغانستان بلکه در سطح منطقه و در سطح جهان دکتر سیما سمر به عنوان یک زن شجاع میشناسند. در سرزمینی که ما به عنوان شجاعان از نوع طبیعی میشناسند که افغان‌ها مردم شجاعی هستند و ما مردم جنگجویی هستیم، مردم هستن که میتوانیم از تفنگ خوب استفاده کنیم. دکتر سیما سمر نشان دادن که نه این چنین سرزمین زادگاه شجاعان مدنی هم هست که دکتر سیما سمر نمونی از این هست. و این شجاعت از نوع مدنی در فرهنگ ما جایگاه خاصی دارد و که در خراسان تاریخی ما بس عیاران خراسان داشتیم و عیاری این نبود که شما مرد قوی باشین که چقدر چند کیلو وزن
داشته باشیم، اما چگونه میتوانید شما از مظلومان حمایت کنید، چگونه صداقت داشته باشید، چگونه در کنار دوستای خود باشید. و جناب دکتر سیما سمر یکی از عیاران خراسان هستند، یکی از زنان شجاع افغانستان هستند. من از جناب دکتر سیما سمر به عنوان برادر بزرگ جناب دکتر اسپانتا هستم. از لحاظ سنی و اصلا لحاظ برادر کوچک شما هستم. من خیلی از شما یاد گرفتم، نه تنها از شما یاد گرفتم بلکه شما برای من انگیزه داده در این سرزمین اقلیت ستیز و که همیشه شما به عنوان یک خواهر بزرگ، مهمتر همه به عنوان یک رهبر برای من انگیزه دادید. و امشب حداقل کاری که من به عنوان یک برادر شما همکاران ما در این اینستیتوت میتوانستن انجام بدن است که دوستان شما دور هم جمع کردیم و فقط یک تشکر کنیم از شما، تشکر از این کنیم که در این سرزمینی که با وحشت و جنگ و جهالت همراه بوده است، افراد مثل شما کسانی بودند که برای ما همون انرژی معنوی و اخلاقی میدن. سپاس مجدد. و چون ما دو تا مهمان ویژه و خاص هم داریم، اجازه بدین که من صحبت هایم به زبان انگلیسی داشته باشم. We have to distinguish colleagues from European unions and our colleague from Indian embassy that I would like to especially recognize. Our colleague is my good friend Pierre from European unions, and also our colleagues from Indian embassy, deputy Indian ambassador. It is coincidental that we have colleagues from India and from the EU, but also from symbolic here, because now we live in an era that unfortunately human rights is under a lot of stress and attack. Particularly, we used to have Washington as our allies, defending human rights, democracy, and pluralism. But with President Trump and his team, Secretary Pompeo and his special envoy, Ambassador Khalilzad, unfortunately, we have lost Washington as a defender of human rights, pluralism, and women's rights. And only hope that we have is in Delhi. I don't want to use the word of neighbor, because we are part of each other's. And also our political allies, Brussels, European Union, that since in these dark days of authoritarianism, populism, we have Brussels as one of the few shining lights, not only in Afghanistan, but globally. So I'm very grateful that our colleagues in the EU and also Indian embassy have kindly accepted our invitation to share this moment of celebration and celebrating one of Afghanistan's and also one of the global's icon of human rights and democracy, women's rights, our mutual friends, Dr. Sima Samar. دوستان، خانم ها، آقایان، بار دیگر از همه شما سپاسگزار هستم که دعوت این اینستیتوت پذیرفتیم و حالا خواهش میکنم از جناب دکتر اسپانتا تشریف بیاورند و صحبت‌های خود را با ما و جناب دکتر تشریف بیاورند. نخستین دیدار ما در سال 1383 بود. از او پرسیدم که چرا دفتر کمیسیون حقوق بشر را در آن سوی شهر، جایی که بیشتر وزارتخانه ها و سفارتخانه ها موقعیت دارند، باز نکرده اید. پاسخی که با من داد مایه شگفتی شد. چه کسی می‌داند فردا چی پیش خواهد آمد؟ اگر فردا دوباره نایره جنگ ها و تالان ها شهر را فرا گرفتند، دست کم در این منطقه شهر عقبه نیرومندتر خواهم داشت تا بتوانم از همکارانم و خودم دفاع کنم. من که تازه به وطن برگشته و سرشار از روان و باور شهروندی و عشق جهان وطنی بودم و هنوز هم به گونه اصلاح ناپذیری چنین هستم، معنا و مستاق این سخن را در آن روزها
تعبیر و خطا کردند. امروز که صدای طبل‌های هجوم و پیشروی را میشنوم و نشانه‌های انکارناپذیر هزیمت سپاهیان دموکراسی لیبرال را در این سرزمین می‌بینم، می‌دانم که آن سخن در آن روزها چه معنایی داشت. امروز که فروپاشی باروی دموکراسی بدون دموکرات‌ها را شاهد می‌باشم، درک معنای سخن آن روز را و پیام اندوهوار آن که برخواسته از واقعیت دردناک سرزمین ماست برایم آسان‌تر می‌شود. خواهر و رفیق عزیز مبارزه در این حقوق بشر دکتر سیما سمر، وزرای محترم، همکاران عزیز، سفرای کشورهای دوست و همچنین سفرای سرزمین‌های خودمان، نمایندگان محترم مجلس، این صاحبان برحال و بازنشسته، مبارزان حقوق بشری، همرزمان عزیز، مبارزان جامعه مدنی، خواهران و برادران عزیز، دکتر مرادیان عزیز و دوستان. از دوست و رفیق عزیزم دکتر مرادیان و همکارانشان در انستیتوت مطالعات استراتژیک سپاسگزارم که این محفل بزرگداشت از بانوی آزاده و مبارز نامدار حقوق بشری کشورمان را برگزار کردند. سیما سمر و من پیش از آن که همدیگرمان را ببینیم با هم آشنایی داشتیم، اما آشنایی حضوری ما بسیار پس آنها میتوانم بگویم که تقریباً 23 سال پس از همراهی و همفکری ما به وقوع پیوست. من خواهرم سیما را برای نخستین بار در سال 2003 دیدم. در این دیدار که در ماه حمل 2003 در دفتر او به وقوع پیوست، از یک سو به گذشته مشترکمان می‌دیدیم و در آن بهار آزادی و سوالهای امیدوار یاد رفقای به خون افتاده ایمان را بلند نگه می‌داشتیم. و سوی دیگر می‌دانستیم که جهان تغییر کرده است و ما هم دگرگون شدیم. گمان مشترک ما بر این بود که شب‌های سیاه و دیجور میهن به پایان رسیدند و ما در پگاه آزادی و در دوران دموکراسی و حقوق بشر باید کارهای برای تحکیم آزادی و تحقق عدالت و دفاع از یک دموکراسی هنجارین و نرماتیو را مشترکاً انجام بدیم. سال 2005 دفتر خانم سمر و من روی پروژه عدالت انتقالی کار کردیم، کاری که دشوار و سخت بود و کنشگری در این راستا در کشاکش یافتن تعادل میان ثبات و عدالت و پایان دادن به فرهنگ مافیت کار سخت دشواری بود. فرهنگ مافیت همچنان پابرجا ماند و حکومت‌ها توان پرداختن به عدالت انتقالی را نداشتند. یاد دارم که روزی در بحث درباره عدالت انتقالی یک از وزرای دفاع یکی از کشورهای نیرومند و رئیس جمهور وقت گفت که ما نمیخواهیم سبز را با سبز سرکوب کنیم، یعنی با دوستان خودمان بجنگیم. دوستان عزیز، نام سیما سمر در سرزمین ما با نهادینه سازی کمیسیون حقوق بشر و دفاع از ارزش‌های جهان شمول حقوق بشری گره خورده است. سیر زندگی و توالی تلاش‌های وی مبین یک عمر تلاش پیکار در راستای رهایی انسان، تحقق حقوق شهروندی و حقوق بشری است. دکتر سمر پس از آواره شدن از کشور در اوایل سالهای 80 قرن گذشته یکی از نخستین کارهایی که انجام داد تأسیس یک شفاخانه برای مهاجران افغانستان در کویته در همکاری با همفکران سابقمان در سال 1987. دکتر سمر بعدها یک شفاخانه دیگر را برای زنان و کودکان سرزمین ما، کودکان مهاجر سرزمین ما در کویته ایجاد کرد. وی در سال 1988
به تأسیس یک شفاخانه در جاغوری پرداخت. بعدها به تأسیس مکتب‌های آریانا و رابعی بلخی برای دختران، متعاقباً برای تحصیل فرزندان ترکتبار کشور ما مکتبی به نام امیر علی شیر نوایی وزیر خردمند روزگار تیموری ایجاد کرد. تأسیس مکتب در جاغوری، مالستان، قره‌باغ، غزنی، بامیان، دایکندی، بیسود، میدان وردک و جاهای دیگر پس از سالهای 90 از نمونی کارهای سیما سمر است. ایجاد شفاخانه در یکاولنگ و بیسود در سال 1988، ایجاد کلینیک در لعل و سرجنگل، ایجاد کورس‌های قابلیگی و نرسینگ در پاکستان، جاغوری، یکاولنگ و بیسود از نمونه‌های دیگر کارهای وی. برخی از فارغ التحصیلان این مکاتب و نهادهای آموزشی امروز در شوراهای ولایتی و مجلس نمایندگان کشور ما حضور دارند. سیما سمر در سال 1998 به تأسیس نهاد شهدا پرداخت که امروز بسیاری از فعالیت‌های انسان دوستانه وی را هماهنگ می‌سازد. سیما سمر بنیانگذار و رئیس هیئت امنای دانشگاه گوهرشاد است. این دانشگاه در سال 1389 تأسیس شد. البته من موضوعیت امنا هستم که فراموش نشد. نگاهی گذارا و کارنامه دکتر سمر نشان می‌دهد که وی یکی از بانوان استثنایی این سرزمین است که به گونه‌ای خستگی ناپذیر نه تنها در دفاع از ارزش‌های حقوق بشری بلکه برای عرضه تعلیم و صحت و مردم و فرزندان کشور ما تلاش کرده است. او ده‌ها مدال و جایزه بین‌المللی را با پاس تلاش‌هایش در راه سعادت انسان از آن خود کرده است. باید اعتراف بکنم که شمارش این همه مدال و جایزه از حوصله این محفل بیرون است و می‌گذاریم با آنانی که علاقه‌مند هستند زیستنامه ایشان را مطالعه بکنند. سیما سمر در سال 2009 با دوست تن در حلقه افرادی که باید جایزه صلح نوبل را دریافت می‌کرد قرار گرفت. همانطور که می‌دانیم رقیب او باراک اوباما بود. باراک اوباما برنده جایزه نوبل شد، اما همانطور که خودش گفت او خود دانست که چرا به این جایزه دست یافت و نه هم ما دانستیم و نه هم فرزندان آواره سوریه و لیبیا دانستند که چرا باراک اوباما. سیما سمر در پهلوی ریاست کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان که سال از 2002 تا همین اواخر عهدهدار آن بود، ریاست کمیسیون پیشگیری از شکنجه را نیز در سال 2017 عهدهدار گردید و این ریاست فورم نهادهای ملی حقوق بشر حوزه آسیا پاسیفیک را نیز بر عهده دارد. وی در حوزه حقوق بشر به صفت گزارشگر ویژه سازمان ملل متحد در سودان بین سالهای 2005 تا 9 ایفای وظیفه کرده است. سیما سمر به صفت وزیر امور زنان و معاون رئیس اداره موقت افغانستان بین سالهای 2001 تا 2002 و معاون لوی جرگه اضطراری در سال 2002 کار کرده است. من از با شماری لیست این همه مقام و مرتبت می‌گذرم و می‌پردازم به عرایض پایانی خود. خانم‌ها و آقایان، خواهری و برادری سیما و من یکی از نمونه‌های خوب همراهی و همسویی علی‌رغم تفاوت‌های فکری است. سیما سمر در انتخابات سال 2009 حامی و جانبدار سرسخت دکتر اشرف غنی بود و همانطوری که حدس می‌زنید من حامی و جانبدار حامد کرزی و من طبیعی است که نمیتوانستم با جناب دکتر غنی همراهی داشته باشم. باری که همدیگرمان را می‌دیدیم با هم بحث و جدال می‌کردیم و به تفاهم و توافق در این باره نمی‌رسیدیم، اما درباره ارزش‌های مشترک بزرگ چرا. دکتر سمر در سال 2014 نیز از جانبداران فعال جناب دکتر غنی بود و من دکتر غنی را شایسته مقام ریاست جمهوری نمی‌دانستم و با وی سخت مخالف بودم. حتی سیما سمر روزی در همراهی با دکتر غنی به خانه من آمدند. من با حرمت و احترام فراوان همکاری با دکتر غنی را رد کردم. خواهد
از آن روز تا امروز 5 سال گذشته است. والا نگاهی به گذشته این 5 سال نشان می‌دهد که حق باقی بود. اما با همه تفاوت‌های فکری در این باره آنچه که برای ما مهم بود و مهم است عبارت است از حراست از ارزش‌های بزرگتر انسانی و میهنی، تعهد ما به دموکراسی، به عدالت، به ارزش‌های خواهری و برادری. ارزش‌های خواهری برادری را به شعار انقلاب کبیر فرانسه من علاوه کردم، چون در اون وقت تنها ارزش برادری و من با در نظر داشتم مباحث فمینیستی خواهری و برادری افزودم. آزادی انسان در سراسر جهان آن ارزش‌هایی که موجب پیوند عمیق و گسترده میان ما شده است. تا این ارزش‌ها پابرجا باشند و ما هم آنها وفادار و متعهد باشیم، این دوستی، این خواهری و برادری همچنان استوار و برجا بگذارید برایتان خاطره ای را بازگو کنم. درست در روزهایی که برخی‌ها در رسانه‌ها علیه دکتر سمر می‌نوشتند و وی را به تبارگرایی و محلی گرایی یعنی جاغوری گرایی متهم می‌کردند، وی از من خواست در دانشگاه گاورشاد درباره مسائل سیاسی روز سخنرانی کنم. منم پذیرفتم و رفتم به دانشگاه گاورشاد. رئیس محترم دانشگاه جناب دکتر صالحی تشریف دارند و همکارانشان از من پذیرایی گرمی به عمل آوردند. بیشتر این دوستان را می شناختم، یا از هم مسلکان من بودند یا از همکاران من و یکی دو نفرم از شاگردان من. شب به دکتر سمر زنگ زدم و گفتم خواهر جان این چی نوع میهمان نوازی است؟ من آمده بودم به جاغوری و شما تشریف نداشتید به گاورشاد و این جاغوری برای من و نسل من یادآور نام آموزگاران بزرگ است، نه به آن مفهوم محلی گرایی. و در بالای این بلندان نام اکرم یاری فرزند دلیر سرزمین ما مبارز راه آزادی و عدالت به اینترنشنالیست بزرگ قرار. بانو سمر عزیز، بیشتر از 40 سال تلاش مداوم شما برای مردم این وطن نمونه متعالی و بی‌نظیر مبارزه در راه آزادی و عدالت است. شما در این راه عزیزان و نزدیکانتان را از دست دادید. خود در معرض تهدیدهای پیوسته قرار داشتید و اما هرگز خسته نشدید. خسته نباشید خواهر. روزی که آخرین ابرها از جلو خورشید این سرزمین کنار رفتن و انسان خاریکش افغانستان بر سرنوشتش حاکم شد و فروغ روشنگری، آزادی و نودوستی در این سرزمین رونقی دوباره یافت، نوباوگان ما خواهند دانست و بسیار بیشتر و افزونتر از این روز خواهند دانست که جایگاه سمر در دیوان آزادی خواهی این سرزمین چی بیت الغزل شکوهمندی بود است. من به دوستی با شما افتخار میکنم. راه دراز است و پیکار ادامه دارد. سلام باشید. تشکر بسیار زیاد از دکتر صاحب بخاطر سخنان در محتوا خوبشان. بسیار قسمت‌های سخنرانی بود که من بسیار احساساتی شدم. فکر میکنم که شما اشکام حقیقت میشد. سید دکتر صاحب همیشه به سلامت باشد. دوستی شما پایدار و ما ممنون دکتر صاحب ما هستیم. بخاطر ما مطمئن هستم بسیار از ارزش‌های حقوق بشری که نسل ما کتی زندگی میکنیم مدیون کارهای شما است. تشکر بسیار زیاد. Now we would like to ask His Excellency Ambassador Mayaudon, I hope I am pronouncing your name right, to come here and deliver his remarks, please. Dr. Sima Samar,
Dr. Moradian, dear friend, and ladies and gentlemen, and if you allow me, dear friends, very good evening to all of you. I feel extremely flattered, privileged, humbled to have been invited tonight by Dr. Moradian to say a few words, maybe not on behalf of the diplomatic community, even though I am convinced that what I will say is very much shared by my colleagues, diplomats posted in Kabul today, but those who have preceded us over the years. Before paying very much deserved tribute to Dr. Sima Samar, again a huge vote of thanks to Dr. Moradian for having created this event tonight, to have associated this group of Sufi music, to give a voice, also a women's voice for us to listen to tonight. I think this also is part of celebrating human rights, and Dr. Moradian, dear Davood, you should be congratulated for that. For us, diplomat, Dr. Sima Samar has been during years, is and will continue to be the face and the voice of human rights in Afghanistan. So I think the tribute that I would like to share tonight is a tribute to the person, and also a tribute to the mission that you have carried over the years and that you will continue to carry. A tribute to the person first. We are so much used to see you, Dr. Samar, in this capacity of chairperson of the Independent Human Rights Commission, that maybe it's difficult for us to imagine that you have had a life before becoming 18 years ago the chair of this extremely important commission. And in fact, you didn't have one life, but you had several lives. As a student in medical studies first, then as a refugee under the Soviet era, as also a social activist during those years of occupation and war, especially committing your efforts, your energy towards two essential causes, education and health, to the benefit of other Afghan refugees in Pakistan. And I am sure that you have also, keeping always in the background the importance of promoting the role of the most vulnerable, especially women. I think this has been a constant trend in your efforts to promote and defend human rights. And I have no doubt that this personal journey of life you went through has very much inspired your character and the way you took your role when you became, when you took public official functions in the post-2001 environment of Afghanistan. And paying tribute to the person first, I would like really to identify maybe two human qualities and two professional qualities that I have personally witnessed, and I'm sure that all your friends sitting here tonight can just confirm and give many more examples than I could, having known you just for the last 2 years. Maybe two human qualities that I could identify, I would say compassionate and courageous. And probably it takes a lot of courage to be compassionate in a country like Afghanistan, when we see so many people actually putting first their personal interests, their personal gains and privileges. This is not at all Dr. Sima Samar, just the opposite. And courageous, I would say, towards equally friends and foes. Foes certainly to confront the enemies of human rights, but maybe more difficult often to confront friends. I must share that the first time I visited you in your office, I was a bit surprised because you were very critical towards the European Union, but then I realized you alluded to my predecessor,
So I thought it's perfectly fine. But then, of course I'm kidding, and then I saw my first participation in the High Council for Governance and Anti-Corruption. You very openly also confronted the chair of this High Council. So I think these are very much qualities that are attributable to you. And two professional qualities, I would say without hesitation, competence and integrity. Competence which is recognized by everyone in Afghanistan, but not only in Afghanistan. You have taken several roles for the United Nations. Maybe this was reflected by Dr. Spanta in his speech. I could not understand, but I heard at the time Sudan. And I know that you have played a role also in promoting and defending human rights, and we know how critical the situation is in Sudan under the banner of the United Nations. And also a competence which is acknowledged by so many awards. And this leads me to the second professional quality, which is, of course, also human quality of integrity in the management of the Human Rights Commission. And also, for example, I saw that most of these awards, which came with significant financial donations, you didn't keep this money for you, you donated it in return to so many essential foundations, orphanages, and essential human cause that you have been promoting for so many years. So I think this is quite distinctive, unfortunately, in nowadays Afghanistan. And I think a cross-cutting value that you have always defended in your capacities is independence of your role. And typically, as a chairperson of the Human Rights Commission, sometimes we forget that in the title, the first letter after Afghanistan is I for independence. And you have given a special resonance and definitely a very strong substance to this word of independence. And doing so, I think not only you have served, people working immediately around you, but beyond, you had a pedagogic role to educate so many Afghans over the years into this critical role of ownership of any cause which comes with human rights. And this leads me to a short few comments on the cause you have served and that you will continue to serve in your new capacity as Minister of State for Human Rights and International Relations. I think you have been at the forefront and you have created two absolutely critical institutions that continue to and will continue to develop after you, which namely are the Commission itself. And I'm sure that now Madame Akbar, Shahrazad Akbar, will take it extremely seriously to continue the role you had. And also you have created, sometimes we tend to forget it, the ministry, and you have been the first minister for Women Affairs. So these two missions, I don't think it's very necessary to highlight or to emphasize that today, the 1st of August 2019 in Afghanistan, but defending human rights in general and promoting and defending women's rights in particular are two absolute critical and noble causes, especially, and we have all in mind the current peace process context, but also the election. I think these two elements will make all the difference between the sustainability or not of human rights in Afghanistan. And we know how anxious Afghans and friends of Afghanistan are today when they observe the developments, be it on peace or on election. I had the privilege to meet and talk with some of the women who had participated in the Doha
intra-Afghan dialogue. And if I had to encapsulate in one sentence, what they shared with us is that they were more worried coming back from Doha than when they were on the way up to Doha. So I think this needs to be beyond the success of the meeting itself. I think it was successful because it allowed taking stock of what is today the reality, of the concepts, the systems which are at stake between the Republic and the Emirate. So at this critical juncture, I think it's absolutely necessary to more than ever promote human rights and women's rights. I would maybe, with your permission, mention two particular angles, maybe the civic rights, with the election coming fast now, the presidential election to start with, so that democracy in Afghanistan, the constitution is not an empty shell, but a substantial institution where each and every Afghan can recognize himself or herself. If we hear what we had this afternoon, a debate with 18 presidential candidates or their representatives, a lot of doubts and probably legitimate doubts around that. So it's absolutely critical that the one man, one woman, one vote regime takes all its significance in the coming weeks when hopefully millions of Afghans will go voting for their president on the 28th of September. And economic rights also. I'm sure that in your role now as the Minister of State for Human Rights and International Affairs, you will continue to pay a special attention, even maybe more now, on the economic rights, and especially economic rights for women. I think we are far from it today. I feel compelled to conclude, I think. So, really, congratulations, if I may, for what you have done so far, and all our best wishes for your new endeavors. Be sure that we will be by your side. Thank you very much. Thank you so much, Mr. Ambassador. حالا میخوایم از دکتر سوریا سوبرنگ، کمیشنر قبلی کمیسیون مستقل حقوق بشر، همکار دکتر زندگی در سفر خیش گوهر ساختن است. زندگی در صدف خیش گوهر ساختن است. در دل شعله فرو رفتن و نگداختن است. مذهب زنده دلان خواب پریشانی نیست. مذهب زنده دلان خواب پریشانی نیست. از زمین خاک جهان دیگری ساختن است. نام‌ها بار معنایی دارند و برخی نام‌ها مصداق واقعیتی اند که اشخاص بدان مسما شده‌اند. دکتر سیما سمر نیز از آن سیماهایی است که افسانه و داستان زندگیش خاص و مملو از افتخار، ارزش و درخشندگی می باشد. برای ثمر شدن باید کوره راه‌های پرخم و پیچ، طولانی و مشکل گذری را عبور کرد. موانع و مشکلات را پشت سر گذاشت. از هیاهوی تهدیدات گوناگون نهراسید. شجاعانه در مواضع دفاع از حقوق حقه مردم، حقوق بشر و کرامت انسانی ایستاد و نشان داد که در میدان ایستادن هزینه، توان، همت و اراده استوار می‌طلبد. سیما با چنین راهنوردی سخت و دشوار با ذهن بیدار و آگاه اجتماعی در میدان کارزار زندگی قد برافراشت و بالاخره سیما ثمر افغانستان شد. ثمری که از تمام جغرافیای وطن گرفته تا سطح جهانی با این اسم آشنایی دارند. زندگی سیما ثمر را نباید صرف در تابلوی فعالیت‌ها و انجام وظیفه رسمی طی دوران جدید پس حاکمیت طالبان قابل یاددهانی دانست، بلکه بنا به چشمدید شخصی خودم که افتخار امرویی، امرزمی و دوستی دوامدار و تاریخی را با ایشان دارم، خانم سور از آغاز نوجوانی
نسبت به سرنوشت مردم و میان احساس مسئولیت و رسالتمندی کرده، به خصوص طی دوران جهاد و جنبش مقاومت 14 ساله لحظه آرام ننشسته، همنوا و همراه با مقاومت حق‌طلبانه آشنا با دردها و رنجهای مردم از طرق مختلف ادای دین و مسئولیت نمودند. تأسیس و فعال نمودن کلینیک شهدا در کویته پاکستان در دوران مهاجرت یکی از جمله مواردی بود که هزاران زن و مرد، پیر و جوان و کودکان مهاجر از خدمات شبانه روزی آن مستفید می‌گردیدند. رسانیدن کالاها و مواد ضروری برای نیازمندان در صعب‌العبورترین مناطق کشور با قبول خطرات گوناگون جنبه دیگر این فعالیت را می‌ساخت که انجام آن کار هر کسی نبود. برشمردن یکایک فعالیت‌های اجتماعی، سیاسی، اقتصادی، تعلیمی، صحی حجم عظیمی از گزارش را می‌طلبد که امیدواریم روزی با آن پرداخته شود. من جهت کوتاهی سخن توجه دوستان و حاضرین محترم را به چند نکته معطوف می‌دارم که دکتر سیما سمر طی حدود 18 سال اخیر نیز همواره در محل وظایف حیثیت بنیانگذار، ایجادگر و آغاز کننده را داشتند که تأسیسات به وجود آمده را از میان خاکستر به جا مانده از جنگ‌ها و ویرانی‌ها اعمار نمودند. سیما سمر اولین خانمی بودند که پس از سقوط حاکمیت طالبان در بالاترین رده مقام دولتی یعنی معاونیت ریاست جمهوری ایفای وظیفه نمودند و در عین حال پست وزارت نوتأسیس زنان نیز به ایشان تعلق داشت. سنگ تعداب وزارت نوتأسیس زنان در تمام عرصه‌های تشکیلاتی، مدیریتی، طرح و برنامه‌ها، سیاست‌گذاری‌ها، استراتژی و امثال آن تحت رهبری و نظر ایشان گذاشته شد و مسئولین بعدی بر مبنای این اساسات موجود به ادامه کار پرداختند. اما واقعیت آن است که نام دکتر سیما سمر با حقوق بشر پیوند ناگسستنی یافته است و این واقعیت تا زمانی که فعالیتی به نام حقوق بشر موجود باشد ادامه خواهند یافت. در تأسیس و فعال شدن کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان نیز خانم سمر در نقش بنیانگذار و آغازگر بودند. دوست عزیز و رفیق همیشگیم خانم سمر در شرایط مسئولیت کمیسیون مستقل حقوق بشر را به عهده گرفتن که حجم عظیمی از نقض حقوق بشر، کرامت انسانی، جرایم جنگی روی سرنوشت ملت افغانستان به صورت انباشته شده بود که هر کسی را جرأت گرفتن این مسئولیت اساس پر مشکل و پر مخاطره نبود. پیش تراول و پیش قدم شدن از لحاظ فکری، سیاسی، عملی و انجام امور جدید در کشوری مانند افغانستان جگر شیر و قدم تیر می‌خواهد. حال وقتی پای دادخواهی و دفاع از حقوق پامال شده به صورت لایه‌های ارضی باشد، مشکل را باید تا ته خط از این منظر نگریست. من سمر را نه تنها مدافع پایدار حقوق بشر، حقوق زن و حفظ کرامت انسانی می‌دانم، بلکه او را یک روشنگر، روشنفکر رسالتمند و راسخ می‌دانم که این بار را نیز به صورت تاریخی بر دوش دارند. روشنفکر و در سنگر آگاهی ماندن در عین حالی که باید از حقوق قانونی و مشروع مردم به ویژه حقوق پامال شده و انکار گردیده زنان افغانستان باید قاطعانه دفاع نمود، کار سنگین که ثمر به این هر دو وجیبه وفادار باقی مانده است. عرض این مطالب حضور شما فریختگان به معنی دفاع از من و ما نیست، چرا که در وضعیتی مانند افغانستان و مؤلفه‌های مؤثر بر آن نمیتوان و نباید از کمال مطلوب‌ها، ایدئال و عدم کاستی‌ها در همه پروسه‌ها حرف زد. واقعیت آن است که این چند کلمه کوتاه نمیتواند دینم را نسبت به شخصیت شهید و تاثیرگذار بر جامعه افغانستان و مجامع بین المللی به مثابه خواهر و رفیق حداقل 30 ساله هم ادا نماید. ولی این 30 سال
همزمان بیانگر آن است که گرانبهاتر از گوهر شریف دوستی و رفاقت راستین برای انسان چیزی دستگیر نخواهد شد و من به این افتخار میکنم. جا دارد که همچنان از حوصله‌مندی، صبر، گذشت، پشتکار، برخورد دوستانه با همکاران و در عین حال مدیریت قوی دوستم سمر نیز ستایش نموده کلامم را به انجام برسانم. همزمان از این که وقت گرانبهایتان را در اختیار من قرار دادید صمیمانه سپاسگزارم. تشکر بسیار زیاد دکتر سیف. ها ما یک فیلم مستند است در رابطه با مبارزه خدمات بعد از تولدهای دکتر سیف سیما صبر برای زنان افغان و بشر در افغانستان. ما شما را به تماشای فیلم دعوت میکنم. About the women of Afghanistan in September 1996. For the next 5 years, I reported on the Taliban's misogynist treatment of women. After the Taliban fell, I cheered for the women and anticipated their liberation. Then I went back to search for the women and girls whose lives had so influenced mine. A refugee from a massacre. A reluctant mother of 9, a gutsy school principal, a young girl in a ruined village, and a remarkable woman who wanted to lead them out of the long night of the Taliban to freedom and equality. In April 2002, the hopes of Afghanistan's women rest with Dr. Sima Samar. She's a rare bead on the world's scanty string of humanitarians. Born in the Central Highlands, she has 3 strikes against her. She's a woman, she speaks out for women, and she's Hazara, one of the most persecuted tribes in Afghanistan. She's also the quintessential Afghan woman. She's strong, she adores her country, and she's had to fight for everything she's ever had. She fought the suffocating rules in her own family. She fought the Soviets, the Mujahideen, the Taliban. She thumbed her nose at death threats from all of them so she could alter the status of women in Afghanistan. She agreed to an arranged marriage so she could go to university and become a doctor. The marriage produced a son. Then her husband was disappeared by the communists. There were 10, 12 people. I didn't count how many there because they were surrounding the house with gun and they took him. And the group was leading by one of his students. And this boy told me that he will bring him back after an hour. But he didn't come back. Like tens of thousands of Afghan women, Sima Samar became a widow. Then from exile in Pakistan, she built a network of schools and clinics dedicated to women. Ultimately, she remarried. Now Dr. Samar has been plucked from obscurity and is occupying one of the hottest political seats in the world. She's Deputy Prime Minister and Minister of Women's Affairs in the new government in Afghanistan. She's only been in the post for 3 months, but women from all over Afghanistan know her name, and they expect her to deliver them from the nightmare years. The women in this country have not been counted as Afghan citizens. So we try to convince the men that we are a human being and we are part of the society. How hard is that change to make? Absolutely, it's very difficult. I don't know if, I hope that at least I can see when I'm alive. I don't know how long I will live, but
At least I want to see some improvement. Women pour in here every day, desperate for help after the long years of banishment and war. What happened to your husband? Inside, Sima is assailed from all sides. Foreign ministers call from around the world. Are you in Kabul? No. Oh, you're in Holland. This assistant needs more money. This German correspondent needs a photo and a quote. Sima checks the teacher's embroidery designs. All of my dream is this daily problems all around. So I think that maybe, well, I hope I achieve something. And well, sometimes I'm really getting tired, but I think that I'm doing for the country, for the people. So that's really gave me a job. At the women's ministry, they're studying law and the concept of human rights, becoming computer literate, training for trades such as needlework and aesthetics, She studies English every day. and learning to speak English. Samar's focus: to train as many women as quickly as possible, get money into the hands of women. They should have active part in politics and social and cultural, every aspect of life. And then they should, really they can and they should play a big role on the reconstruction of the country. In the wake of 9/11, Sima Samar is showcased in Washington as an example of America's liberation of Afghan women. The last time we met in this chamber, the mothers and daughters of Afghanistan were captives in their own homes, forbidden from working or going to school. Today, women are free and are part of Afghanistan's new government. And we welcome the new Minister of Women's Affairs, Dr. Sima Samar. But Dr. Samar is nobody's photo op. She knows it will take more than applause to liberate the women of Afghanistan. I'm not really interested on going for show. I want to change the society from the foundation. Today, thousands of girls in Afghanistan are educated because of Dr. Sima Samar. Back from exile, she was able to see young women graduate from her own school. I was really kind of proud. I was sitting over there and I said, these are my students. So this is the outcome. I really spend the time for them. And within the confines of her school, they can finally dream out loud. I want to be a good diplomat at the future. A diplomat? I know. Now I am a student in the faculty of law. I want to be a good lawyer. I want to be a good doctor. What kind of a doctor? Everything? Children doctor. Oh, you're going to take care of the children. In fact, in April 2002, Samar cannot help women outside of Kabul because it's not safe to leave the capital city. In an hour, she'll have an opportunity to do something about that. A delegation of American congressmen is on its way to see Sima. Cheryl wants her to twist their arms for dollars and protection. The government knows that you have tremendous power. It's an opportunity for Sima to cash in on her connections in the White House to convince these American politicians that they must help her. Dr. Bill Schuster from Pennsylvania. Dr. Samar Mahdi from Massachusetts. Nice to see you. But only 2 of the 15 congressmen show up. We're told the others have gone to have their pictures taken with U.S. soldiers from their voting districts for their re-election campaigns back in the States. I said, nobody. After the opening niceties, Sima gently warns the Americans about their plans for invading Iraq. I have the trial now, and I hope, this is again another hope, that I hope the U.S. will not attack Iraq. It will be another headache. Instead,
Instead of building on Bush's support, she's criticized his policy on Iraq. It doesn't go over well with these Americans, half of the military and CIA. She's lost them. The congressmen are polite. You should continue your advocacy because that's important. Thank you. But not helpful. I think what America also are looking to the Afghan people is to take care of themselves. The Americans leave. Sima Samar makes no apologies. It hurts me. Why everybody's spending that much money on making missiles and I don't know which kind of atomic bombs and everything, and not paying for some families who are dying from hunger or dying from lack of medicine. She won't be deterred from her mission. Regardless of tentative foreign support, she's determined to deliver basic human rights to millions of Afghan women. When we speak about women's rights, what does it mean? In June, the political enemies of Sima Samar make their move. At the Loya Jirga, a People's Congress that will select a 2-year transitional government, the fundamentalists play a menacing card in the poker game of power. Their target? Sima Samar. They want to put a lot of explosives in the Ministry of Women's Affairs. Her fall from power starts on a copy machine in a shabby office building in downtown Kabul. The sign says, "The message of the holy warrior." Inside, the editors of this newspaper are reprinting an article faxed from an Iranian contributor in Canada, who quotes Dr. Samar from an interview he claims he has done in Canada. سیما سمر در مسابقه خود گفتم که من شخصا اعتقادی به شریعت الله ندارم. زن افغان در جامعه افغان نمیتونه مثل مثل یک زنی که فرضاً در پاریس زندگی میکنه به کار میره، یا فرضاً مثل یک زنی که در هالیوود زندگی میکنه، یا مثل یک زنی که در مونت کارلو هست او رقم زندگی کرده نمیتونه. چرا؟ جامعه ما جامعه افغانی هست و ما مسلمان هستیم و این ایجاب میکنه که هر کسی که در افغانستان زندگی میکنه از قوانین و دساتیر اسلامی پیروی بکنه و هر کسی هم که پیروی نکنه معلومدار که مورد خشم و انزجار تنفر جامعه و مردم قرار میگیره. Samar says she was misquoted. They quoted one of my interview in Canada that I said I don't believe on Sharia law, which is not usually my word. I don't use this word. And maybe I said that I don't believe on Taliban Sharia. The accusation of blasphemy spreads like a brush fire throughout the Loya Jirga. In fact, she's merely given voice to what the world takes for granted, that the Taliban totally abused women's rights under the cloak of Islamic law. They issue a fatwa, say she's the Salman Rushdie of Afghanistan, and call for her execution. The Chief Justice of Afghanistan has to rule on the accusations against Sima Samar. Chief Justice Shinwari is also a fundamentalist. He calls Sima Samar to his office. در آزادی در اسلام قواعد است. شما که به وطن ما میاید هر عقیده که دارین در دار وطن ما شما نمیتوانید که با پیغمبر ما تعارض بکنید. سوچن سیما سمر خو افغان است مسلمان است. او گفته بود که به اسلام عقیده نداریم. نو به این اثبات ما رو محاکمه کردیم. چیز منکر شد جزا سرش بس عفو کردیم. So why is Sima Samar not in the cabinet anymore? او کاری کرزه هستن که کرزه کسی را لازم میبینه او به ما تعارض نداره سیاسی است. Even in Karzai's cabinet, there's resentment toward Dr. Samar. Anti-women warlords make it clear to President Karzai they will not cooperate with the government if it doesn't back off on women's rights. President Karzai caves into the pressure, and the hardliners get their wish. Samar is dropped from the cabinet. They didn't want to give me my previous post, which was Vice Chair and Minister for Women's Affairs.
it gets worse. She's moved to the UN compound for protection and is surrounded by international security force guards. They asked me that I can go with them and they can take me out of the country tomorrow. I said, no, I can handle it. It's not really a big problem. But the death threats continue to mount. She appeals to President Karzai. I went to him and I asked him why he's not taking any action. Why wouldn't he support you? Well, he was very much busy with negotiation, actually. He had no time to really... He said that he didn't took it serious. He saw the newspaper, but he didn't took it serious. Later, at a UN meeting in New York, Sima wonders too about President Bush and his diplomats. No, there was nothing from their side. Not a single objection. Do you get the impression he kind of let you down? Well, at least they were not support. I don't know. Yes, because I believe that nobody liked a person like me to say everything openly. The fundamentalists win a chilling victory. Al-Qaeda may be gone, but its fellow travelers have taken Sima Samar out of Afghan politics after 6 short months and right under the nose of the international community. Back in Kabul, Samar has become the canary in the mine that is Afghanistan. What happens to her will affect the future of women and girls, and after her removal, their rights are hanging by a thread. Dr. Samar, one of the bravest women I have ever met, must now walk a tightrope between those who would kill her in the name of God and those who need her desperately to move this country forward. The women wait, still trapped by history and prejudice for their emancipation. Women like Sogra, Kamala, Hamida, Sima, and Lima. The daughters of Afghanistan are still a long way from freedom. امیدوار هستم از تماشای فیلم لذت برده باشین. فقط میخواستم بگویم این مستند از سال 2004 است و ما مطمئن هستم دکتر بسیار کارهای کلانتر و بزرگتر کردن. در قسمتی از داکومنتری هم گفتن که آرزو میکنن نتیجه داشته باشه و نتیجه داشته. از زندگی بسیار از کسا لمس کرده که در این مستند نبوده برای از اینکه سال 2004 است. ما میخوایم در قسمتی برنامه از دکتر سیما سمر خواهش کنم که بیاین گپ بزنیم. تشکر. به نام خداوند آزادی و برابری. تشکر از دکتر سید مرادیان که زمینه رو مساعد ساخت و تشکر از دوستای عزیز و برادرایم، خواهرایم و همکارای عزیزم که تشریف آوردن امشب. من فکر میکنم که چیزی نمانده من بگویم، فقط میخوایم دو سه خاطره خود براتون یادآوری بکنم. در سال 1991 رفتم جغری، شفاخانه جغری را ما بنیانگذاری کرده بودیم. او را میخواستم ببینم. از پاکستان از کویتا آمدیم. در طول راه در قسمت باید تکتیکا بوده باشه. بسیار مانده شده بودم و خواب گرفته بود. یک حالت بود که هیچ تحمل کردن نمیتونستم که مجبور شدم محتوان گفتم که من هیچ استاپ کنیم یک چند دقیقه ما باید خواب کنم. و یک دو دانه کمپل عسکری داشتیم، همون رو در روی زمین انداختم. یک دو نفر کمران بودی بیچاره هم رای چراغستی دور مگشتن که مار یا گردن چیز من نخوره. وقتی که بیدار شدم، ما شاید یک نیم ساعت یا 45 دقیقه خواب کرده بودم. بیدار شدم دادم گفتم که چرا میاییم در این وطن؟ برای چی؟ نه برای من قرار زجر در جیپای خدازاده روسی که
راه ها خراب و هر لحظه خطر از این که تیاره حکومت بزنه یا قبل از او که زمان روسا بود تیاره روسا بزنه. و هر صورت آمدم رفتم جوهری، شفاخانه شروع کردیم، مکتب شروع شده بود، ساختمان مکتب دخترها رو ساخته بودیم. یک تعداد از ریش سفیدای مردم جوهری دیدن ما آمدن شروع کردن گفتن که این مکتبا خب یک کسی از ملاها که یک مناسبت هم با ما داشت این سرکرده همی مردم شد گپ زدن شروع کرد، گفت این مکتبا گفت اکرم یاری میسازه، این مکتبا گفت سلطان علی کشمند میسازه، این مکتبا گفت کریم مساق میسازه، بنان ما مردم ما افغانستان به عالم ضرورت. خب جوان بودم دیگه، فکرم نکردم زیاد، چون من همیشه وقتی گپ میزنم زیاد فکر نمیکنم. گفتم که به هر صورت خم تولیداتش، صادراتش، وارداتش ملا و حلواست، بنان ما نیاز نداریم که در اینجا ما عالم تربیه بکنیم. خب به هر صورت مجلس اعظم و جدیتی که داشت که حالا شروع کرده بودن که مکتب ایجاد مکتب و خصوصا مکتب دخترها رو اینا بسیار تخریب بکنن، از او حالت مجلس شکست، جدیت مجلس شکست و مردم خندیدن. خب هر صورتی کسی که جلسه را خدا ببخشه شال فوت کرده جلسه را رهبری میکرد، این گفت که خب درست است که خم الوا و ملا میسازه ولی مواد خام باید از اینجا بره. من گفتم من فقط در 10 قریه مکتب میسازم، باقی مندش شما ملا بسازیم. این رو به خاطر حال سریع خبرگپا خواستم یادآوری بکنم که بسیار جالب است که همون بچه خود همی ملا پدرش رو در مکتب نمیموند، در مکتبایی که من شروع کرده بودم و او نمیخواست مدرسه بره. بالاخره همی بچه و مقاومت کرد در مقابل پدرش، این دنبوره رو شروع کرد. در او وقتای مجاهدین خب کس مرد نبود که دنبوره و ساز گوش کنه، اجازه نبود، کفر بود. دنبوره زدن رو شروع کرد و کوک بازی رو شروع کرد. بالاخره این بچه نرفت در مدرسه، نرفت در مکتب. البته حالا تکنیشن اکسری هست و بچه به هر صورت اما خیلی اوضاع تغییر کرده که حداقل مردم مقاومت میکنه و عملا در منطقه ما در ولسوالی جغری من اینجا شاهد دارم، ما شاهد کشیدنم رواج است، آقای نجفی است که شاهد بکشم. عملا مدارسی که در هر قریه بود بسته شد، مردم به طرف مکتبای رسمی رجوع کردن. این رو به خاطر میخوایم بگویم که هنوز هم مردم افغانستان منتظر الटरनेटिव است. متاسفانه ما در طی 18 سال گذشته با تمام کمک هایی که از هر جای آمده ما نتونستیم بر مردم افغانستان الटरनेटिव ارائه بکنیم. به هر صورت از همون سفر وقتی که پس می آمدم وضعیت قسمی بود که در راه کمین گرفته بودن که میخواستن بکشن یا ببرن، نمیفهم. از خانه برآمدیم، ناوقت شب بود، به بهانه یک من مریض میبینم. حتی در داخل خانواده خوشوی من نگفتم که من میرم. برآمدم من 8:30 بجه شب، گفت کجا میری؟ گفتم یک مریض است در قریه، پس میاییم. آمدیم غزنی، در منطقه سریاب غزنی یک گروه از مجاهدین رای ما رو گرفت که نمیفهمم میخواستن موترشون کدام جای خراب شده، میگفت موتر خود شما بتین که ما بریم موتر خود کشکده بیاریم. خب هر صورت مقاومت کردن. این بچه ها گفتن که نه ما نمیتونیم، ما مریض داریم. من گفتم که من مریض باشم، ما با مریض نمیماندم، چادری هم نمیپوشیدم روی ملوچ. یه زن آمد، مجاهدین آمد، یک دو نفر شستاد چیزایی کرد، گفت زن من سر میبری میگه مریض است، چون آینک داشتم روی ملوچ بود. زن من سر میبری گفت مجاهدین. به هر صورت از این منطقه پیر شدیم، آمدیم در شهر غزنی یک موتر تویتایی که 2 سیته بود این کرا گرفتیم، در سیت ما شیشتیم، در پشت سر یک 10 نفر مهاجر دیگر بیچاره رو استاد کردن. امی موتروان گفت که اجازه است که من یک کس دیگر تا یک 20 دقیقه تا یک قریه دیگر میبرم. خب گفتیم خیر است دیگه.
با وجودی که ما کرایه کرده بودیم سیده، خو یا فکر کردی موتران فکر کرد که امروز از کس دیگه گپ میزنه پشتون ما نمیفهمیم. موتران بعد از آدم دیگه گفتن گفت دست به غیرت پشتونه و که پشتونا را در بادی استاد کرده بود، هزارا را در سید چانده بود. یک دفعه، دو دفعه، سه دفعه هرچی که حال خدا کنترل میکنم که یعنی نفهمیده همی گپه خواهیش نشد. یک فاصله رفتیم دیگه هیچ قریه دور است، دشت است. گفتم موتر استاد کن. گفت چرا؟ او فکر کرد که کدام ضرورت دارم موتر استاد میکنه. میگه یک جای گوشتر استاد میکنم. گفتم نه همیشه استاد کرد موتر. گفتم کشته که یادمه. گفتم 20 دقیقه، گفتم نه 40 دقیقه شده. دوز روزاری شد که نه امیر خود قریه برسان مال دیدشت. من گفتم بر صورت ما کرا کردیم، کرایش ما دادیم. گفتی 20 دقیقه ریاض کردیم، حالا 40 دقیقه شده. خود چون بسیار یعنی تکرار گفتم میرفت که تو به غیرت پشتون است که پشتونا را در بادی سوار کرده، هزارا را در سید سوار کرده. مایی که سید تکرار کردیم چیستیم گفتم میره خیال میکنه که ما پشتون نمیفهمیم. به هر صورت خب باز دلم سوخت مالی آدم کجا بوده دیدشت باشه، ولی گفتم تکرار نکنی گفته. رسیدیم در قریه در طول راه از یادم پرسان کردم. گفتم فکر میکنی که مردم کی ساخته؟ گفت خدا. گفتم مال انتقادت سر خداست که از راه رو جور کرده؟ نه من هدف موت نبود. خب هر صورت که از این گفت زد آمدم در طول راه من پرسان کرد که تو کی هستی؟ قوشیار هستی؟ من گفتم من معلم هستم. خودش سر خودشور میتونم باورم نمیای معلم باشی، معلم قوشیار نیست. من گفتم چطور معلم قوشیار نیستم؟ بگیره معلم درس میده. بعد صرف نزدیک سرحد پاکستان که شدیم، داخل خاک پاکستان شدیم. من گفتم من دکتر هستم، این کلینیکم است. هر وقتی که مریض اینا داشتی در کمپ سرخاب بود. کسایی که در اونجا زندگی کردن میفهمن کمپ سرخاب در کجا بود. امی آدم که پایان شدیم دست مماش کرد. گفت ما 18 سال در این راه نفر بردیم مردیم، هیچ کس مرا قدر درس نداده بود. این به خاطر میگم که هنوز هم انسان ها قابل تغییر است. بیشتر از این ما وقتتون نمیگیرم. یک جهان تشکر به او ادبیاتی که لالایم گپ میزنه و دکتر سبرنگ گپ میزنه. من گپ زدن نمیتونم. میخوایم بگویم که هنوز هم راه بسیار طولانی و دشوار پیش روی ما است در رابطه با حقوق بشر، به خصوص برای مبارزه بر خاتمه دادن به فرهنگ مافیت و برای برابری. این راه را مشترک هم طی کنیم بهتر است. هیچ چیز بالاتر از کرامت انسانی و ارزش حقوق بشر نیست. بیاین که تمامی گپا را پشت سر بگذاریم و این راه را مشترک به عنوان کسایی که از مدنیت دفاع میکنیم، به عنوان کسایی که از ارزش انسانی دفاع میکنیم، این راه را مشترک طی کنیم. تشکر از همه و از کوچک نوازی شما. شام تشکر بسیار زیاد از دکتر صاحب از اینکه تشریف آوردن. مالی از دکتر صاحب مرادیان خواهش میکنم یک تحفه‌ای که دارن به دکتر صاحب بدن و از خانم شهرزاد اکبر هم خواهش میکنم که تشریف بیارن. بعد از اینکه تحفه را دادن موسیقی داریم و همه شما را به صرف طعام شب دعوت میکنم. برنامه ما همینجا اختتام پیدا میکنه. تشکر بسیار زیاد. به نام خداوند برابری تشکر بسیار میکنم از دکتر صاحب مرادیان به خاطر ابتکار خوبشان. برای نکوداشت از دکتر صاحب سمر ما آمادگی سخنرانی نداشتم، فقط میخوایم که بگویم که ما هم بسیار زنان و مردای سرزمین مدیون مبارزات دکتر صاحب هستم. همیشه برای ما از بود بودن. در مراسم معرفی که در کمیسیون بود یاد کردم که بسیار وقت شاگرد مکتب بودم. اتفاقا وقتی که دکتر صاحب همیشه در مستندم نشان دادن، وقتی که دکتر صاحب در امریکا رفتن و کلی به پا ایستادن و برای ما او یک لحظه بود که دید ما به زن بودن و زن افغان بودن تغییر داد. پیش از اون هر چیزی که
در مورد زنای نامآور میدانستم زنایی بودن که بیرون از افغانستان بودن، ولی یکی یک زن در عصری که من زندگی میکنم، یک زن افغان قدرت را داشت که مردم برش وفا می‌ایستادن و احترامش میکردن. در اون سطح بر من بسیار الهام داد و بر من بارپذیر کرد توانایی زن افغانه. میلیون ها زن و مرد افغان تصویر دیدن و دیدگاهشون فکر میکنم نسبت به یک زن افغان چی میتونه بکنه تغییر کرد. مثل من مدیونشان هستم، همه ما مدیونشان هستیم. به این نقش نوشانم مرشد و رهبر ما خواد بودن در مسائل حقوق بشری. ما امیدوار هستم که تا همیشه ازشان بیاموزم و همیشه حمایتشان داشته باشم. تشکر.